بسم الله الرحمن الرحیم. امروز درس ما استایلس در مینوی هم. خب اول باید پاراگراف داشته باشیم. میخواستی را کدام استایل بده؟ استایل خوش داری؟ استایل مختلف استایل هاست. در اینجا که اگر شما کلیک کنید دیگه استایل ها موجود داره امروز ما مثلا این انتخاب کنید. اگر میخوای خودت کدام استایل جور کنی فقط اینجا میتونی اپلای استایل های دیگر اپلای میکنی سر اینجا بیا کدام استایل خوش داری مثلا این استایل اپلای میشه. صحیح است؟ دیگه مودیفای چیز تغییرات میری در استایل هم میتونه از طریق بیجه مثلا میگیم خودش بولد نباشه اوکی کلیک سلکت استایل چی شد خودش بولد نشد. دیگه اگر تو میخوای که کلیر استایل از بین ببری اگر میخوای یک کویک یک استایل نو سیو کنی جور کنی بر از بیجه کلیک بنامی کی بنامی خان جور میکنم. خب بنامی اینمی پاراگراف پریویو استایل است. بعد از مودیفای بیا بگو خاتم بولد باشه دیگه هم که است اندازش بگو 12 باشه و دیگه هم که است رنگش بگیم به این شکل باشه و دیگه مثلا طرف راست و طرف چپ مثلا این مسافه کم و زیاد میکنه هم میتونی. فقط گفتم اینمی صحیح است. اوکی کلیک کن اینستال برای ما چی شد جور شد. هر وقت اگر تو کار داشتی مثلا اپلای استایل دو جا هم وجود داره استایل خان اینمی استایل خوش داری اگر نه استایلی خان خوش داری مربوط خودت میشه. این بود امرای ما استایل. در این طرف چنج استایل اینمی استایلی که ولی کار کردی میخواستی چنج کنی از این طریق میتونی مثلا ست استایل کای مثلا بخاطر اول که استایل ست تر جور کردگی استایل است اینمی استایل کدام بگر کدام از که انتخاب کردی مثلا اینمی را انتخاب کرد با می شکل پایین از کلر است و کدام کلر استفاده میکنه هر کلری که خوش کردی امور سرش اپلای میکنی. با می شکل دیگه گفتم نه فونت از چه قسم باشه فونت های مختلف وجود داره اینمی را انتخاب کرد. یعنی کلی استایل چیزایی که قبلا کار کردم از طریق میتونید. دیگه پاراگراف سپیسینگ ان د موبایل پاراگراف چقدر سپیس میتی موبایل لاین کا باشه چی باشه این وقت دابل سپیس چقدر میتی این چیزا رو بیشتر اگر فکرتون بود ما خواندیم و اگر کاستوم پاراگراف سپیس میتی هم میتونی اینا میره براتون گفتیم که مثلا از طرف چپ چقدر مسافت میتی از طرف راست چقدر مسافت میتی صحیح بالای پاراگراف چقدر مسافت میتی لاین موبایل لاین کا به شکل فرست لاین باشه به شکل هنگینگ باشه موبایل لاین کا دابل سپیس میتی یک سپیس میتی براتون قبلا ریکورد کردم در اینجا اصل کو در اینجا کاملا گفتم براتون لاین سپیسینگ که مثلا دابل سپیس میتی پیش پاراگراف چقدر مسافت میتی پایین از طرف راست چقدر مسافت میتی خو هنگینگ میخوای کدام استایل میخوای اونم چیزاست فقط یک چند چیزایی را تغییر داد. دیگه دیگه امرای ما چیز ست دیفالت مثلا چی کدام استایل خوش کردی اینم استایل خوش کردی میخوای همیشه از این استایل استفاده شو بگو ست دیفالت بعد از اینکه تو کدام استایل نوشته میکنی یعنی اینجا کدام استایل اول نرمال که میگیری اونم استایل میشه. دیگه امرای ما طرف ادیتینگ است در بخش ادیتینگ است اول امرای ما فایند است دا فایند اول فایند است مثلا میخوای چیزی را فایند کنی کلیک کو چیزی را فایند میکنی دیگه ایرا پاک امور نوشته مثلا ما گفتم اینسرت اینا میرم میخواستم فایند کنم فقط اگه انتر کلیک کو برای بعد چی میکنی دیگه لیست میکنی کی چیز تا امرای ما اینسرت است. صحیح شد. به می شکل پایین از دیگه نوشته شده ادوانس فایند دا ادوانس فایند کس بسیار گواس. خب پیش از کی را بعد کار کنم ما خودم یگان ذره تکست نوشته میکنم براتون آمدم نوشته کردم که this is the computer class control A control C control V all دیگه آمدم گفتم find advanced find چیزی گم شده از پیشم چی گم شده از پیش برادر ما میگیم از پیشم this گم شده فقط find next کلیک رو بعد چی میکنه انتخاب میکنه این حرف که find میکنه در current selection کدام سلیکشن کدام جای سلیکت کردم اونجا find میکنه اگر نه main document در کل صفحه صحیح شد. فایند کلیک کو فوراً چی میکنم اون رو بعد فایند میکنم ریدینگ هایلایت رو بعد چی میکنم هایلایت آل کل از رو بعد رنگ میکنم صحیح است. کلیر هایلایت کلیک کردی رو هایلایت از فایند میکنم ممبر از مور آپشن است بسیار مهم است گوش بگیرین در مور آپشن اول برای ما نوشته شده فایند اپ فایند داون میخوای بالا فایند کنه اگر پایین فایند کنه میگم نه اپ بالا فایند کن و اف آل اگر انتخاب کردم بالا هم پایین ندیش بالا خلاص شد پایین می اگر پایین خلاص شد بالا میره میچ چیکار میکنه خوب صحیح گوش بگیرین اینمی دسی که من نوشته کردم حرف اول از خورد است و اینجا که از حرفش کلان است یعنی از نگاه نوشته اینجا فرق داره و دیگه از نگاه مانا مثلا و دیگه که از یک چیز است وقتی که ما فایند نکست کلیک میکنم پیدا میکنه مثلا کو برای من چی میکنه میگه بله لغت است مگم اگه اینمی آپشن تو کلیک کردی میچ کیس اینمی لغت میگیره در اینجا مقایسه میکنه اگه یک شکل بود میگه است اگه نبود میگه نیست چون فرق داره اگه ما فایند نکست کلیک کنم میگه برادر ببخشی word has finished searching the document و این لغت وجود نداره اگه شرط کلیک دور کردی باز میگه بله است
و دیگه که این نیست اگر من یک حرف از رقم کنم بعد از فایند نکست کلیک کنم ام برای ما پیدا میکنه. مگم اگر این آپشن کلیک کردم فایند هول ورد اونلی مکمل لغت پیدا کنم، مطلب میشه نمیشه که این لغت که من نوشته کردم مکمل است، به این شکل مکمل لغت بود پیدا که اگر نبود پیدا نکنه، چون این فرق داره میگه نیست به شکل مکمل لغت. صحیح شد؟ و اگر شرط کلیک دور کردی میگه بله است. دیگه یوز ویل کارت چی کار میکنه؟ من برش میگم شیفت سوالیه تی، میگم اون لغتی که با تی شروع شده باشه برای ما چیکو پیدا کنم، میگه کور خونیستی کل از چیسا، میگه لغتایی است که با تی شروع شده باشه. یا مثلا میتونی که برش بگو که نه اون لغتی را شروع کو برای ما مثلا که با اس چی شده باشه خلاص شده باشه، یا مثلا میگم که با آر خلاص شده باشه، فقط فایند نکست کلیک کنم میگه این لغت ها کلش چی شده با آر خلاص شده. صحیح شد؟ با می شکل دیگه ساوند لایک چی کار میکنه؟ خب میگه نوشته کردم میره پاک کردم کنترل ای نوشته کردم تو بعد از تو و تو نوشته کردم آمدم گفتم دیجا ادیتینگ فایند گفتم ادوانس فایند گفتم برای ما اینو تو که نوشته کردم برای ساوند لایک دیجا ایت کدام لغت است که تلفظ صدایش امرایزی تو یک چیز باشه فقط فایند نکست کلیک کنم میگه برادر اینمی و اینمی یک چیز اینمی تو رمان فکرتون بود او را علاقت میگه یک چیز نیست. سل کو باز اگر من کلیک کنم میگه اینمی خود از او و اینمی یک چیز اونمو توی سیون که از او صرف نظر کرد که این فرق دارم. دیگه نوشته کردم find all word form این را پاک کردم نوشته کردم go went gone going. بالا آمدم گفتم برای ما چی کو ایدیت آمدم editing find گفتم advanced find بگم گفتم برای ما امیگور چی کو برای ما پیدا کو find all word form. اینمی لغتی که من نوشته کردم فرمای دیگه چیز سل کو هست نیست میگه خودش اینمی است، second فرمش اینمی، third فرم اینمی، ing فرمش اینمی است. صحیح second first سل کو دیگه ایشم که است ای second ای third و ای ing فرم فهمیدین را. دیگه ای طرف سل کو نوشته کردم میچ الف همزه الف لام این چیزا رو پیشتر براتون گفتم اگر به این شکلی در صورتی که فارسی در کامپیوتر اینستال کنی چیزا میه مثلا میخواستی اینمیو رو هم مقایسه کنی مثلا الف لام نوشته کردی بگو دیگه الف لام است نیست او رو بعد ما مقایسه کو یا الف همزه باشه چیز داره. خب از او به پایین نوشته کردم فرمت مثلا چی کردم اینجا یک چیز رو نوشته کردم اینمی تکست نوشته کردم و بعضی از لغات های مثلا داکومنت اینمی رو گرفتم بولد کردم صحیح است و به می شکل پایین دیگه نوشته کردم داکومنت من نوشته کردم داکومنت باز نوشته کردم داکومنت امیر ما چی کردم کپی پایین پیست کردم خب فقط یک زیر گرفتم بولد کردم و داخل از اینکه سیدم گرفتم بولد کردم بعد از گفتم فایند ایجا آمدم در ایدیتینگ فایند گفتم ادوانس فایند گفتم برای ما فایند کو امی چی را فایند کنم بعد گفتم داکومنت برای ما فایند کو. خب حالا اگر ما برش بگم فایند نکست کلیزر برای ما یافت میکنم میگم نه داکومنت در فرمت رفتم در فایند گفتم داکومنت کی خط از او چی باشه بولد باشه دیگه بیا مثلا گفتم خب به خاطر فارسی است ایرگولار انتخاب کو گفتم خط از چی باشه بولد باشه فقط اوکی کلیک کو سل کو خط کدام از بولد است اینمی بولد است فقط فایند میگه یک ازیس یک این سل کو یک اینمی یک دقیقه ببخشید در فون ایجا رفتم گفتم چیکو خط ازی خط چه قسم باشه مثلا گفتم اوج چی رقم خط نوشته کردم مثلا اولی شما باید ببینید که خطی که من نوشته کردم ایریال است پس در فایند که آمدی دا فایند دا ادوانس فایند گرفتی بگو برادر خط ما اول نو فرمت بعد از برو دا اسپیشال دا فرمت گرفت فایند بگو خط ما بولد باشه و ایریال باشه ایریال سل کو کدام جنس ایریال باشه صحیح است و اندازه زوم 11 باشه بعد از اوکی کلیک کو فایند نکست یک دقیقه کدام چیزش فرق کرده ایریال است فقط دیگه باز بیا کلیک کو بگو ایریال. خب یک تکست دیگر نوشته میکنم مثلا نوشته کردم اول تایم نیو رومن انتخاب کردم میشه کدام تایم نیو رومن که صحیح معلومات شو براتون تایم نیو نمیشه تایم نیو رومن اندازه 11 نوشته کردم this is the class کنترل ای کنترل سی کنترل وی اینمی کلاس گرفتم بولد کردم و دیگه‌شم گفتم بولد باشه حال رفتم گفتم فایند یوسو کردم ادیتینگ دا ایجا آمدم گفتم فایند چیکو برای ما گفتم کلاس برای ما پیدا کو خب کلاس ایجا آمدم کدام کلاس گفتم کلاسی که فایند رفتم گفتم فایند از چی باشه بولد باشه و خط چی باشه تایم نیو رومن باشه صحیح است اوکی کلیک کو بعد از بگو فایند نکست یعنی این میسته
و اینمی است. بیشتر یک ذره فرق به خاطر ذکر که یک ذره نام اون فایند که است پیش ما اشتباه شد. صحیح شد و اگر نو فرمت کلیک کردی باز کل زوره یافت میکنم برای من. یک کل زوره سل که میگه یکیش نمیست دیگه نمیست کل زوره. د اسپیشال که است مثلا میخوای پاراگراف جایی که تو میگی من انتر کردم اینه یک جای 2 3 4 5 کل زوره برای ما چی میگه نشون میگه با می شکل دیگه است. خب از اون بعد ریپلیس است. پس اومدم میخواستم مثلا یک لغت با دیگه لغت تبدیل کنم اومدم دا فایند گفتم دا ایج ادوانس فایند گفتم ریپلیس اینو سو کردم در ریپلیس گفتم چی کو برای من هر جایی که میگم دیس کلاس باشه او رو بگی تبدیل کو بچی بروم تبدیل کو روم فقط ریپلیس یک تبدیل میکنه ریپلیس هول کل زور تبدیل میکنه. صحیح شد دیگه گو تو است دا گو تو بسیار گواسته اول اومدم زیاد نوشته کردم زیاد نوشته کردم آمدم گفتم گو تو برو کدام جا میری دا فاین آمدم گفتم گو تو از این طریقه میتونم گو تو را باز کنم از این طریقه گو تو گفتم اول از پیج انتر پیج نمبر کدام صفحه میری صفحه اول دوم سوم لاین کدام لاین میریم لاین اول دوم سوم با می شکل یک سکشن داشته باشیم ایره پاک میکنم مثلا این نوشته کردم آمدم دا پیج لیاوت دیجا سکشن خود تغییر میدم کانتینیو چی میکنه سکشن تغییر میدم بعد از دیگه چیز را نوشته کردم حالی سکشن اول است ای دوم آمدم دا دوم استارت شدم دا گو تو رفتم دا هوم دا ادیتینگ دا فایند دا گو تو رفتم گفتم برادر مرا دا سکشن اول ببر میگه اینمی اول است بالا دوم ببر به شکل دوم لاین بوک مارک کامنت این نوت فوتنوت کل از کیس دا مینو اینسرت برتون میا دیگه کیس فوتنوت این نوت هدر فوتر کل از دیگه برت میا صحیح است او را بخیر دوجا با تفصیل میخونین فقط یک بفهمین که از این طریق از یک لاین به دیگه لاین از صفحه دیگه صفحه با این شکل دیگه گرفته میتونین خوبی بیر خوب فهمیدین ریپلیس مینیمال بر درس دادیم از اون بعد سلیکت است چی را سلیکت بین کلی نوشته را سلیکت میکنی ابجکت هر چیزی که باشه فقط میخواستی صرف ابجکت سلیکت شه و سلیکت آل ابجکت از این طریق میتونی و سلیکت آل تکست with similar formatting نو دیتا چقدر تکست که باشه یک رقم فند بولد ایتالیک کلیش یک چیز بس رو برات سلیکت میکنه صحیح است دقت از اینکه برای ما ابجکت واسه نمیه و سلیکشن پن مثلا دیگه ما چندین شکل اور طریق اینسرت آوردم شیپ انتخاب کردیم یک شیپ آوردم مثلا اگر ما سلیکت کرده باشیم وقتی که ما در سلیکشن پن میریم و برای ما دوجه چی میشه باز لیست میشه سرکو ما اگر کلیک کردم برای ما چی میگه در سلیکشن پن که است یک سلیکشن شما دار مثلا آمدم دیگه گفتم سلیکت برای ما چی را ابجکت ایرا کلیک کردم دوجه برای ما میشه اگر میخوای هاید آل رو وسو کنه و اگر شو آل میگینی اون را برات نشون میده اگر ایرا کلیک دور کردی نام از جای از بین میبره. این بود امروز ما آخری منوی هوم که براتون تدریس کردم.